ممنون از دوستان. قبل از اینکه اصلا به بحث جلسه غیرعلنی شورای امنیت بپردازیم بگم که همین قبل از همزمان با من و توهاب که شروع شد، مسعود پزشکیان اظهاراتی کرده که خیلی سریع هم شد تیتر اول رسانه‌های بین‌المللی. ایشون خطاب به ترامپ گفته که حالا که تهدید می‌کنی من اصلا نمیام مذاکره کنم، تو هم هر غلطی می‌خوای بکنی بکن. بریم با هم ببینیم صحبتش رو. اون کاری که با اون زلنسکی کرد واقعا آدم شرمش میاد، اصلا یکی واسه اینجوری با تو برخورد کنه قابل قبول نیست که بیان بگم ما به شما دستور میدیم اینجوری نکنید اینجوری نکنید اینجوری نکنید، ما اله میکنیم. مثلا من نمیام با تو، هر غلطی دلت میخواد بکنی برو. البته ایشون گفته بودن کلام آخر رو رهبر گفته دیگه، همونه. در صورت که رؤسای جمهور در جمهوری اسلامی کلا چیزی به اسم ادبیات گفتاری ندارن، یعنی از زمان احمدی نژاد این خیلی پررنگ‌تر شد. هر چی که سر دهنشون میومد و همون لحظه میگفتن بدون که مزمزه بکنن. بالاخره صحبت از وقتی یک مقام سیاسی در یک همچین پایه‌ای، در یک همچین مرتبه‌ای صحبت میکنه، باید خیلی مراقب صحبت کردنش باشه که چی از ذهنش خارج میشه. ولی خب جمهوری اسلامی نشون داده تو این زمینه همیش تخصصی نداره، عجیب غریبه. اما برگردیم به بحث شورای امنیت. خبرگزاری رویترز به نقل از دیپلمات‌های مستقر در سازمان ملل گزارش داده که شورای امنیت این سازمان قراره که یک جلسه غیرعلنی در رابطه با برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی و گسترش ذخایر اورانیوم در ایران تشکیل بده. این نشست به درخواست 6 کشور انجام شده: فرانسه، یونان، پاناما، کره جنوبی، بریتانیا و ایالات متحده. 6 کشور از 14 عضو شورای امنیت سازمان ملل هستند که خواستار تشکیل این جلسه شدن و گفتن که از شورای امنیت خواستن که جمهوری اسلامی رو مجاب کنه به پاسخگویی درباره سایت هایی که در گزارش آژانس بین المللی انرژی اتمی موجوده و مسائل باقی مونده که جمهوری اسلامی با آژانس داره. خب قاعدتا چین و روسیه که از اعضای دائمی شورای امنیت هستن این درخواست رو نداشتن. کشورهای دیگه هم که عضو بودن دانمارک بوده، سومالی بوده، اسلوونی بوده، پاکستان بوده، سیرالئون و ارزم به خدمت شما گویان و اینها هم که پشت دست چین و روسیه بازی کردن. ولی صحبتی که داره دست به دست میشه اینه که خیلی ها معتقدن این یک شروعیه برای اینکه استارت بزنن اون مکانیزم ماشه رو. ما برای اینکه بدونیم واقعا آیا اینطوری هست یا نه دعوت کردیم از جناب محمود ابطحی، تحلیلگر سیاسی، که همراه ما باشن در میز خبر. درود بر شما جناب ابطحی. آیا واقعا این رو میشه یک شروع برای آغاز مکانیزم ماشه تلقی کرد؟ عرض کنم که اینجوری به نظر میرسید از اول که به این نقطه خواهد رسید و فکر میکنم این هم نشانه بیشتری در واقع که تاکید میکنه بر همون دریافت‌های ابتدایی که ما داشتیم از نشانه ها. همین صحبت اخیری که از پزشکیان هم پخش کردید دقیقا نشانه اینه که جمهوری اسلامی نمیخواد وارد یک مذاکره بشه برای اینکه تسلیم بشه و اون در واقع توانایی هسته‌ای که تا الان بهش دسترسی پیدا کردن رو تسلیم کنه به جامعه بین‌المللی یا اون صلح‌آمیز بودنش رو در واقع تضمین بکنه. یعنی جمهوری اسلامی که جمهوری اسلامی که سعی داشت از اروپایی‌ها واسه خودش سپر دفاعی بسازه در دل همین روزهایی که بحث مذاکره هم داغ بوده، الان اروپایی ها به این نتیجه رسیدن که چشم‌اندازی ندارن نسبت به مذاکره جمهوری اسلامی با آمریکا و حالا رفتن به سمت مکانیزم ماشه. دقیقاً همینجوری به نظر میرسه. یعنی جمهوری اسلامی سعی میکرد مرتب در این سالهای گذشته یک شکاف بندازه بین امریکا و اروپا و از اون شکاف استفاده بکنه. این بار ظاهرا خود اروپایی‌ها پیش قدم هستن برای اینکه وارد اون مرحله نشن، چون که عملاً بهشون ثابت شده این قضیه که جمهوری اسلامی حاضر نیست محدود بکنه در واقع اون تعهداتش رو بهش پایبند باشه، اون محدود بکنه اون فعالیت‌های هسته‌ای رو. و خب برای اروپا بسیار مهمه، چون این رو وقتی بگذاریم کنار تهدیدات جمهوری اسلامی، مخصوصا اخیراً اینها به نوعی خود خامنه‌ای یا
سرداران سپاه اروپا رو هم تهدید کردن با اینکه ما برد موشکامون رو بیشتر میکنیم یا اروپایی‌ها هم مراقب خودشون باشن. مشخص اروپا هم خب از خودش دفاع خواهد کرد. یعنی این قدمی که پیش میگذارن علاوه بر اون 6 تا کشوری که فرمودید، یک بند دیگه هم داره که 3 تا از اون کشورها در واقع توضیح میخوان از جمهوری اسلامی که اون ذرات اورانیومی که پیدا شده در اون سایت ها رو هم توضیح بدید. یعنی جلسه فردا یک موضوع دیگرش هم 2 مرتبه تاکید بر این است که اون ذرات اورانیوم رو برای ما شفاف سازی کنید که چجوری در این سایت ها پیدا شده. توجیه نشدن و در واقع فشارهای سیاسی، خود برداشتن اون یعنی به کار انداختن مکانیزم ماشه هم علاوه بر اون که اون 6 تا تحریم مختلف رو که از 2006 تا 2010 بود برمیگردونه، مهمترین اثرش همون اثر سیاسیش هست. اینکه از نظر سیاسی اروپا در واقع این فاصله رو میگیره از سیاست‌های گذشته خودش و به صورت همراه‌تر میشه با اون چیزی که امروز می‌بینیم در امریکا و اسرائیل هم خواهانش هستن. دیروز وزیر خارجه آمریکا اعلام کرد که تناقض هست در بین صحبت‌های علنی و پنهانی مقامات جمهوری اسلامی. ما می‌بینیم باز علنی امروز پزشکی‌ها میاد صحبت میکنه، میگه حالا که تهدید میکنیم من اصلا مذاکره نمیکنم. لفظی هم که ایشون استفاده کردن تو هم هر غلطی میخوای بکنی بکن، اینو به خطاب به ترامپ گفته. آیا واقعا پس پرده هم همین گفتگو با مقامات آمریکا رو داره جمهوری اسلامی، حالا به صورت غیر مستقیم؟ به نظر من میرسه که خب جمهوری اسلامی 2 راه داره، هر 2 راه هم بنبست هست. چه اینکه بپذیره اون چیزی که ازش خواسته میشه، یعنی تسلیم کردن امکانات هسته‌ایش، چه اینکه نپذیره و با زور بخوان اون ازش بگیرن و وارد یک تقابل نظامی بشه، حالا هرچند هم یک جنگ گسترده هم نشه، چون اون رو ما نمیتونیم پیش بینی بکنیم از الان که به چه سمت و سوی خواهد رفت. هر 2 هزینه‌هایی براش داره، باید در این میان انتخاب بکنه. من فکر میکنم جمهوری اسلامی مشخص کرده، مخصوصا با سخنرانی اخیری که از خامنه‌ای شنیدیم و در برنامه خودتون هم تحلیلی ازش بود، اینکه این تصمیم گرفته وارد اون مرحله نشه. این ابهامات هم در واقع همون سیاست همیشگی جمهوری اسلامی است که سعی میکنه یک ابهام استراتژیک ایجاد بکنه برای که بتونه وقت بخره. وقت خریدنش هم به خاطر اینه که این 18 اکتبر 2025 بگذره و مکانیزم ماشه فعال نشه که با جلسه‌ای که فردا هست در واقع پیش زمینه است برای اون مسیر و به نظر میرسه که در این راه هم موفق نیستن. خیلی سپاسگزارم از حضور شما جناب آقای ابطحی، تحلیلگر سیاسی که در میز خبر همراه ما شدید. اما شاید خیلی بپرسن که این مکانیزم ماشه چی هست و برای اینکه خیلی خلاصه توضیح بدیم که این مکانیزم ماشه چجوری کار میکنه، اینه که اگر یکی از اعضای برجام که الان 4 کشورش مونده و آمریکا دیگه جزء اعضای برجام محسوب نمیشه، ادعا کنه که جمهوری اسلامی به تعهداتش ذیل توافق برجام عمل نکرده، میتونه درخواست آغاز مکانیزم ماشه رو بده و درخواست فعالسازی این مکانیزم رو بده، فرایند بررسی این موضوع و اینکه ببینن تعهدات جمهوری اسلامی ذیل برجام نقض شده یا نه آغاز میشه. به این نتیجه برسن که این تعهدات نقض شده و تایید بشه، تحریم‌های قبلی سازمان ملل برمیگرده که اون رأی‌گیری میکنن در موردش و میتونن دوباره برگردونن تمام تحریم هایی که از طرف سازمان ملل بوده. ما الان تحریم هایی که از طرف سازمان ملل بوده رو در حالت تعلیق داریم، یعنی در از تحریم هایی که الان بر جمهوری اسلامی هست، تحریم هایی هستش که ایالات متحده روی جمهوری اسلامی گذاشته، ولی اگر مکانیزم ماشه فعال بشه و مورد تایید شورای امنیت هم قرار بگیره، این موضوع میتونه تمام تحریم های سازمان ملل رو هم برگردونه که اون وقت خب شرایط خیلی سخت‌تر و دقیقاً برای مردم بسیار زندگی دشوارتر خواهد شد.